سلام، چهارشنبه دوم سپتامبر برنامه خبر امروز است. در استودیو با شما فیروزی هایی و اینک توجه کنید به سرخط خبرهای امروز. بازداشت دیگر باره یک عضو گروه 24 در روسیه. 52 پرواز ایلاوگی برای برگرداندن شهروندان تاجیکستان از روسیه بر راه مانده می شود. رقص باشد، سرود باشد، نه امسال. تاجیکستان از برگزاری معرکه های بزرگ اموی دست کشید. شابودین بدلوف یک فعال گروه 24 در روسیه بازداشت شده است. در این باره سامانه رسمی گروه 24 خبر می دید. به نوشته این سامانه، شابودین را روز 1 سپتامبر ساعت 9 صبح کارمندان پلیس در شهر نیژنی نوگرادی روسیه در محله زیستش دستگیر کردند. مسئولان گروه 24 میگویند چند نفر آمده خود را کارمند شعبه 5 ریاست کارهای داخلی معرفی نموده بدلوف را با ماشین به سمت نامعلوم بردند. در حال حاضر جای بازداشت این فعال معلوم نیست و به نوشته سامانه گروه 24 ادوکات ها در این سمت کار کرده ایستادند. پیشتر شابودین بدلوف با رحمت جان محمد فعال دیگر این گروه بعد از اشتراک در پیکت اعتراضی در میدان سرخ شهر مسکو بازداشت شده بودند. آنها بر ضد اشتراک پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان در تجلیل 75 سالگی غلبه در جنگ بزرگ وطنی اعتراض کرده بودند. دادگاه مسکو این فعالان گروه 24 را به 15 روزی حبس و پرداخت جریمه در حجم 15,000 روبل محکوم کرده بود. اما پس از ادای حکم و آزادی دیرتر دیگر بار آنها را بازداشت کردند و 15 روزی دیگر را آنها در بازداشتگاه گذرانیدند. گروه 24 سال 2012 در مسکو از جانب مرحوم عمرعلی قوتوف که 5 مارس سال 2015 در استانبول کشته شده بود تأسیس داده شده است. این حرکت سیاسی سال 2014 با قرار دادگاه عالی در تاجیکستان ممنوع و اکستریمیستی اعلان شده است. رهبران گروه 24 همه گونه اتهامات علیهشان را رد میکنند و قرار دادگاه عالی را صرف سیاسی میدانند. روز 1 سپتامبر مقامات تاجیکستان اعلان نمودند که تا 15 سپتامبر 52 پرواز ایلاوگی برای برگرداندن شهروندان تاجیکستان از روسیه بر راه مانده می شود. مقامات میگویند پروازها در موافقه با جانب روسیه توسط هواپیماهای شرکت سامان ایر از مسکو و یکاترینبورگ، قزان، سنکت پترزبورگ، کراسنودارسک، نوسیبیرسک، ایرکوتسک و سوچی به دوشنبه انجام داده می شوند. وزارت کارهای خارجه تاجیکستان در اظهارات رسمی گفته است هموطنانی که به وطن برمیگردند باید با خود معلومات نما در باره موجود نبودنی سرایت کرونا ویروس و ندیرتر از 96 ساعت یعنی 4 شبانه روز قبل از آمدن به تاجیکستان آماده گردی دست داشته باشند. کودکانی تا 3 ساله از پیشنهاد معلومات نما آزاد می باشند. رویخط شهروندان تاجیکستان را برای راه دادن به پروازهای چارتری، کمیسیون‌های مخصوص در نزد سفارت در مسکو و کنسولگری‌های ژنرالی کشور در روسیه ترتیب می‌دهند، گفته است وزارت کارهای خارجی. چند پیش در شبکه‌های اجتماعی در مورد مجبوران به مهاجران فروختن معلومات‌نامه از جانب سفارت تاجیکستان رسانه‌ای گردیده بود. مهاجران گفته بودند که در سفارت ما را مجبور میکنند که با آزمایشگاه هایی که آنها میخواند با آنجا رویم. معلومات نامه آزمایشگاه های دیگر را قبول ندارند. از آغاز پروازهای معمولی یا دائمی بین تاجیکستان و روسیه تا به امروز از طرف مقامات رسمی معلومات دادن نشده است. چند پیش جانب تاجیکستان گفته بود به درخواست روسیه درباره از سر گرفتن پروازهای معمولی جواب مثبت داده است، ولی معلوم نیست راه دائمی کی باز می شود. روسیه با چند از کشورها ترکیه، تانزانیا و بریتانیا پروازهای دائمی را بر راه مانده است. در حال حاضر تاجیکستان تنها در سمت دبی پرواز معمولی دارد.
حکومت جمهوری تاجیکستان دولتشاه گل محمد زاده را رئیس کمیسیه اوید به مسائل مرزی با قرغیزستان تعیین کرده است. تا این زمان عظیم ابراهیم معاون سروزیر جمهوری تاجیکستان مسئله های مرزی را پیش می برد و روز 31 آگوست با فرمان پرزیدنت به جای خدایارزاده که یک ماه قبل قصد خودکشی کرده بود وزیر نقلیات تعیین گردید. در نظر است در شهر خوجند جلسه نوبتی کمیسیا بین حکومت تاجیکستان و قرغیزستان اوید به معین کردن خط گزارش سرحد بین دولت ها دایر گردد. حیات تاجیکستان را معاون دیگر سروزیر دولتشاه گل محمد زاده به حیث رئیس معرفی میکند. مسئله علامت گذاری مرزها بین تاجیکستان و قرغیزستان سال هاست که ادامه دارد و تا به امروز دو کشور در این جاده به موافقه نرسیدند. تا حال در پای مناقشه های مرزی چندین شهروندان دو کشور کشته و زخمی گردیدند. کارشناسان یکی از سبب های بدروزا کشیدن مشکلات سرحدی را به سیاست های نادرستی تاجیکستان وابسته می دانند. به خاطر منفعت تجارتی خانوادگی پرزیدنت امامعلی رحمان نمی خواهند آن را حل کنند و گفته آنها تمام حجت ها و خریده ها در ارخیو محفوظ است و حل این مشکلات چندان کاری سخت نیست. یک سال قبل امامعلی رحمان با سهرانبه ژینبکوف در مرز تاجیکستان و قرغیزستان واخوری نموده بود. بسیاری ها انتظار داشتند که بعد واخوری سروران دو کشور وضعیت خوب میگردد، اما چنین نشد. ستاد جمهوریوی اوید به پنجشنبه بیماری سرایتی کووید 19 در جمهوری تاجیکستان اعلان کرد که در قلمرو کشور بخشیده با جشن استقلالیت همه گونه چورابینی های تنتنوی، چورابینی های فرهنگی، آموی، کنفرانس و نشست های جشنی و شب نشینی ها ممنوع می باشد. سبب برگزار نگردیدن جشن استقلالیت را وابسته به پیشگیری از خروج موج دوم کرونا ویروس در کشور گفتند. در همین با سیر و گشت مردم در باغ ها و خیابان های استراحتی با نظرداشت رعایت قاعده های گیگین شخصی، استفاده حتمی نقاب های محافظتی طبی و رعایت قطعی طلبات فاصله اجتماعی در مسافه بین همدیگر از 1.5 تا 2 متر اجازه داده شده است. امسال در تاجیکستان 9 سپتامبر 29 سالگی روز استقلالیت جشن گرفته می شود. همه ساله جشن استقلالیت با جلب هزارها دانشجویان در تمام گوشه و کنار کشور با تنتنه تجلیل می شود. به خاطر برگزاری جشن و مراسم های دولت حکومت تاجیکستان میلیون ها سامانی از بودجه دولت صرف میکند که همیشه زیر تنقید کارشناسان قرار میگیرد. این هم در حال است که ماه مارس در برابر اوج با سرعت کرونا ویروس در تاجیکستان جشن نوروزی در خوجند با تنتنه خاص و خرج زیاده از 3 میلیون دلار برگزار گردیده بود. قبلا سازمان بهداشت جهانی از حکومت تاجیکستان خواسته بود که از برگزاری جشن نوروز خودداری نماید، ولی حکومت تاجیکستان پافشاری نموده جشن نوروز را برگزار کرد که به گفته فعالان و مخالفان حکومت امامعلی رحمان یکی از سببهای بیشتر پهن گردیدن کرونا ویروس در کشور گردیدند. محی‌الدین کبیری رهبر گروه مخالفان تبیدی پیمان ملی تاجیکستان در پی این استعفای امامعلی رحمان را به خاطر زیر خطر ماندن جان زیاد شهروندان طلب کرده بود. رئیس جنایی دیگر حزب سوسیالیستی تاجیکستان میرحسین نرزیف با پخش یک اظهارات گفته است حزب سوسیالیستی تاجیکستان بنابر خلاف کنستیتوسیا تعیین نمودن انتخابات پرزیدنتی تحت دخالت حکومت، قرار داشتن جرایان انتخابات، نبودن امکانیت های برابر به حزب حاکم و احزاب مخالفین، این چنین در یک فرصت کم راه اندازی جمع آوری 5% امضای انتخاب کنندگان در برابر این انتخابات پرزیدنتی را به نامزدهای آلترناتیو واقعی یعنی حزب های اپوزیسیونی، تصرف حاکمیت دولتی و جنایت می حسابد. همچنین انتخابات نوبتی پرزیدنتی به استفاده تکنولوژی نو صحنچه قبلا طراحی کرده حکومت است. از این رو حزب او این انتخابات را غیرقانونی عنوان می کند.
روز ششم آگوست جلسه یک جویه مجلس نمایندگان و مجلس ملی خلاف طلبات های کنستیتوسیا طریق عاجل انتخابات پرزیدنتی مملکت را اعلان نمودند. حزب سوسیالیست تاجیکستان انتظار داشت که انتخابات نوبتی پرزیدنتی با استفاده از تکنولوژی نو انتخابات بیومتری برگزار می‌گردد که چنین شکل آوازدهی بر تخلف کاری ها خاتمه می‌بخشد. نوابسته از به دست آوردن ثبات سیاسی در تاجیکستان، انتخابات های تخلف کرونا قبلی پرزیدنتی و پارلمانی با شرکت نامزدها از گروه و حزب های حکومت ساخت تاجیکستان را از معیارهای دموکراتی به کنار برده، باعث رشد بی‌میلان فساد که به امنیت دولت تهدید نموده ایستاده است. خلاف کنستیتوسیا به چین دادن 1158 کیلومتر مربع مساحت مملکت، رعایت نشدن عدالت اجتماعی در مثال تقسیم بی‌عدالتانه مالکیت شوروی، اینچنین نفقه ناچیزترین که باعث بالاروی شدت اجتماعی و خارج کشور رخت سفر بستن صدها هزار شهروندان، از بین بردن گوناگون افکاری سیاسی و عملا به یک حزبی، راه اندازی احزاب، تصرف مبلغ های میزاجان از جانب بانک های دولتی، نبودن نظارت مردمی از بالای خرج مبلغ های بودجه و غیره ها مثال شده می توانند. برگزاری انتخابات پرزیدنتی طبق صحنچه قبلا تحریزی نموده حکومت، یعنی تنها به شرکت حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان و حزب های حکومتی ساخت که به خاطر فریب نظری انتخاب کنندگان و جامعه جهان تحریزی شدند. منطقی برگزاری انتخابات دموکراتی را کاملا از بین میبرد. از جانب جناح دیگر حزب سوسیالیستی تاجیکستان، عبدالغفار حلیموف نامزد به انتخابات پرزیدنتی پیشنهاد گردیده است. گفته می شود که حزب سوسیالیستی تاجیکستان در شهر خوجند تأسیس یافته و نخستین رهبری آن را زن به عهده داشت. در سال 1997 رهبری حزب را سفرعلی کنجیف رئیس پیشین شروع عالی به ذمه گرفت. سال 2000 پس از کشته گردیدن کنجیف، میرحسین نرزیف کارمند پژوهشگاه فیزیکی نجومی اکادمی ملی علم های تاجیکستان رهبری این حزب انتخاب شد. سال 2004 در میان اعضا و طرفداران این حزب اختلاف به میان آمد. عبدالعلیم غفاروف و قربان واسیف در ماه ایول همین سال جلسه برگزار نموده، میرحسین نرزیف را از رهبری حزب برکنار کردند و عبدالعلیم غفاروف رهبر اعلان شد. ولی چند سال می شود که نرزیف نیز در برابر غفاروف خود را رئیس این حزب می شمارد. با اطلاع دیرکتر مرکز نظارت دولتی سانیتاری و اپیدمیولوژی شهر باختر شمسیدین گلوف، کارمندان این مرکز در طول 8 ماه سال روان در 656 انشاءات سنجش گذراندند که 81 نفر صاحبکاران و دیگر شخصان مسئول برای رعایت نکردن قاعده های سانیتاری به مبلغ 12496 سومانی جریمه شدند. همچنین ضمن سنجش ها معین گردیده که در بیشتر مرکز های معیشی و مؤسسه های قاعده های سانیتاری و گیگینی رعایت نمی گردند. به همین خاطر 59 عدد آشخانه و دیگر مؤسسه‌هایی که زیر نظارت بودند بسته گردیدند، میگوید گلوف. بعد از پیدایش کرونا ویروس در تاجیکستان، سنجش آشخانه‌ها و دیگر مؤسسه‌ها زیاد گردیده است که باز یک ضربه دیگر به صاحبکاران عنوان می شود. یک صاحبکار در ولایت ختلان به شرط برده نشدن نامش به ازدوتوی گفت: از سنجش های پی در پی مقامات به جان آمده ایم. از یک طرف از حکومت می آیند به مسکن نگردید، جای ها را تازه کنید، حقشان را گرفته می روند، از جانب دیگر از مرکز سانیتاری و اپیدمیولوژی. یک جانب دیگر ساختار خاموش کنان، از یک طرف دیگر اکولوژی. حالا دیگر همه در مورد کرونا ویروس و تازگی سر و کار دارند. وقتی که حق طلب کرده اشان را ندادی می گیرند، جریمه می کنند یا دکانت را می بندند. حالا مثل پیشتر از سودا نیست، مردم پول ندارد که امروزه خرید کند یا به آشخانه ها روند. اینها می آیند حق طلب می کنند. صاحبکاران حق طلب کرده آنها را دادن نمی توانند، می گیرند و جریمه کردن محکم می کنند. خودتان فکر کنید وقت سودا نیست از کجا پول دهیم؟ می گوید این صاحبکار. چند پیش خدمات مطبوعاتی ولایت سوخ خبر داده بود که 50 نفر صاحبکاران را برای نداشتن نقاب و رعایت نکردن طلبات سانیتاری و اپیدمیولوژی جریمه کردند. پایان برنامه خبر امروز است. خبر و گزارش های بیشتر را میتوانید در سامانه ما azdan.tv بخونید. اگر مطلب و پیشنهاد دارید با ما طریق پشت الکترونی، تلگرام، واتساپ، وایبر و ایمو با رقم زیر بفرستید. بیننده عزیز،
тугмачаи лайкро пахш кунед ва ҳатман обуна шавед. Хайр то барномаи баъдӣ. Худо нигаҳдор.